مسئله 2.10. این مسئله میگه که یه سازه‌ای داریم که به این سازه 2 تا نیرو وارد میشه. یه نیروی 2 کیلو نیوتن که میبینید با زاویه 30 درجه داره وارد میشه به صورت کششی و یه نیروی 3 کیلو نیوتن که روی زاویه 60 درجه داره وارد میشه به صورت فشاری. میگه که برآیند این 2 تا نیرو رو اولا حساب کنید و زاویه‌ای که این برآیند با محور x، محور مثبت x میسازه رو هم پیداش کنید. خب میایم هر 2 تا نیرو تجزیهش میکنیم. نیروی 2 کیلو نیوتنی تجزیه میشه، نیروی 2 کیلو نیوتنی تجزیه میشه به یک مؤلفه عمودی که میشود 2 سینوس 30 درجه و یک مؤلفه افقی که میشود 2 کوسینوس 30 درجه. این رو تجزیهش میکنیم. نیروی 3 کیلو نیوتنی رو هم به همین ترتیب میایم تجزیهش میکنیم. زاویه 60 درجه رو اینجا داریم. این زاویه 60 درجه باعث میشه که مؤلفه افقی این نیرو بشه 3 کوسینوس 60 درجه و مؤلفه عمودیش بشه 3 سینوس 60 درجه. خب خیلی ساده الان میتونیم مؤلفه ها رو با همدیگه جمع بکنیم. یعنی نیروی 2 کیلو نیوتنی مؤلفه افقیش که هست 2 سینوس 30 درجه، مؤلفه افقیش رو بنویسم میشود 2 سینوس 30 درجه، ببخشید 2 کوسینوس 30 درجه، 2 کوسینوس 30 درجه علامت منفی هم دارد و منهای با 3 تا کوسینوس 60 درجه مؤلفه افقیش میشه. پس این دوتا رو میتونیم با هم جمع کنیم. پس 3 تا کوسینوس 60 درجه 2 تا کوسینوس 30 درجه میشه 2 ضرب در کوسینوس 30 درجه و 3 ضرب در کوسینوس 60 درجه. مقدارش میشود منهای 3 ممیز 23 صد. عمودیش رو جمع بکنیم. مؤلفه های عمودی رو، مؤلفه عمودی یه 2 تا سینوس 30 درجه رو به بالا داریم. خب سینوس 30 درجه که نیم هست، نیم ضرب در 2 میشود 1 رو به بالا داریم. یه 3 تا سینوس 60 درجه رو به پایین داریم. پس منهای 3 تا سینوس 60 درجه. این رو حساب بکنم 1 منهای 3 ضرب در سینوس 60 درجه. مقدارش میشه منهای 1 ممیز 6 دهم، یعنی رو به سمت پایین خواهد بود. پس برآیند این 2 تا نیرو روی محور مختصات XY تقریبا به یه همچین شکلی هست. محور مختصات XY رو اگر بکشیم، مؤلفه افقیش به صورت در جهت منفیه و مؤلفه عمودیش هم در جهت منفی، یعنی یک همچین برآیندی پیدا میکنه به سمت پایین. خب حالا اگر مقدار R رو بخوایم، برآیند این 2 تا نیرو مقدار R رو بخوایم، مقدار R می شود. پس اول R رو من بنویسمش. R میشه منهای 3 ممیز 23 صدم I و منهای 1 و 6 دهم J. خب برآیند R یا اندازه R می شود رادیکال 3 ممیز 23 به توان 2 به اضافه 1 و 6 دهم به توان 2. این مقدار رو حساب کنم. 3 و 23 به توان 2 به اضافه 1 و 6 دهم به توان 2. ازش رادیکال هم بگیریم میشه 3 ممیز 6 دهم کیلو نیوتن و زاویهش رو با جهت مثبت محور X میخواد، یعنی این زاویه رو میخواد پیدا بکنیم ما. خب برای پیدا کردن این زاویه من میام اول این زاویه اینجا رو پیدا میکنم. این زاویه میشه نسبت ضلع مقابل به مجاور تانژانت این زاویه. تانژانت اسمش رو بذارم تتا. تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل. ضلع مقابل میشود 1 و 6 دهم به ضلع مجاور که بشه 3 ممیز 23 صدم. پس 1 و 6 دهم تقسیم بر 3 ممیز 23 میشه ممیز 49 صدم. ازش تانژانت معکوس میگیرم میشود 26 و 35 صدم درجه. حالا ما این قسمت این طرفش رو میخوایم، یعنی زاویهش با جهت مثبت محور X. پس میشود زاویه‌ای که مد نظر ماست اگر اسمش رو بذاریم آلفا میشه 180 درجه منهای 26 ممیز 35. اگر این رو حساب بکنیم مقدارش میشود 153 ممیز 6 دهم درجه. زاویه برآیند این 2 تا نیرو با جهت مثبت محور X ها.